بچه‌ها سلام به کانال پانی فود خوش اومدین. امروز قراره با هم این دلمه برگمو خوشمزه رو درست کنیم. دلمه برگمو یه غذاییه که هر کسی اونو طبق ذائقه خودش ترش، ملس یا شیرین درست میکنه. من امروز میخوام تو این ویدیو همه نکات درست کردن دلمه رو بهتون بگم. لایک و سابسکرایب یادتون نره. بریم که شروع کنیم. برای درست کردن دلمه برگمو 250 گرم گوشت چرخ کرده لازم داریم. نصف لیوان لپه، سبزی دلمه لازم داریم که من از سبزی خشک استفاده کردم. شما از سبزی تازه هم میتونید استفاده کنید. توی سبزی دلمه جعفری، گشنیز، تره، نعنا، مرزه، ترخون و پیازچه داریم. بچه‌هایی که توی آلمانن و سبزی دلمه تو دسترسشون نیست، از هر کدوم از این سبزی‌ها میتونن استفاده کنن. یه قاشق رب گوجه، 2 قاشق رب آلوچه که اگه بخواین دلمتون ترش بشه میتونید از رب انار استفاده کنید. 1 لیوان برنج، برگ مو که بچه‌هایی که خارج از ایران هستن میتونن برگ مو کنسرو شده رو از فروشگاه ترک‌ها تهیه کنن. 2 قاشق روغن که من از روغن زیتون سرخ کردنی استفاده میکنم. 1 دونه لیمو که به جای اون از آب لیمو هم میتونید استفاده کنید. 1 دونه پیاز متوسط، نمک و پاپریکا و دارچین و فلفل سیاه و زردچوبه. با این مقدار مواد حدوداً 60 تا دلمه متوسط میتونید درست کنید. ساقه های برگا رو با قیچی میگیرم و تو قابلمه آب میریزم و میذارم رو حرارت تا جوش بیاد. برگا رو توی آب جوش میریزم و میذارم 5 دقیقه بمونه تا رنگشون تغییر کنه. برگ موهای کنسروی خودشون پختن ولی به خاطر اینکه نمک خیلی زیادی دارن من این کارو انجام میدم تا نمک اضافیش خارج بشه. بعد از 5 دقیقه برگ موها رو توی آبکش میذارم تا آب اضافیشون بره. لپه و برنج و جداگونه روی حرارت میذارم تا کاملا بپزن. پیاز و تفت میدم تا طلایی شه. بعدش بهش زردچوبه، فلفل سیاه، پاپریکا، دارچین و نمک اضافه میکنم و تفت میدم تا عطر ادویه ها آزاد شه. گوشت چرخ کرده رو میریزم و قشنگ سرخش میکنم. بعدش سبزی دلمه رو اضافه میکنم و تفت میدم تا بوی سبزی بلند شه. برنج و لپه رو اضافه میکنم و مواد و حسابی با هم مخلوطشون میکنم. آب نصف لیمو ترش، نصف قاشق رب گوجه، رب آلوچه و 1 لیوان آب جوش رو با هم مخلوط میکنم و روی مواد میریزم. مواد رو با هم مخلوط میکنم و بعدش از روی حرارت برشون میدارم. برگا رو روی سطح کار میذارم طوری که اون قسمتی که برجسته است و رگه داره به سمت خودم باشه. اگه برگتون کوچیک بود یا خیلی نازک بود میتونید 2 تا برگ رو هم دیگه بذارید. یکم از مواد وسط برگ میذارم و 2 طرف برگ رو تا میکنم. بعدش برگ رو از قسمت بالا به سمت پایین لوله میکنم. شما میتونید قسمت بالا و پایین برگم تا کنید و اونو به صورت بقچه‌ای بپیچید. من یه دونه دیگه هم میپیچم تا طرز پیچیدنش رو قشنگ یاد بگیریم.
وقتی که همه دلمه ها رو پیچیدم کف قابلمه برگمو میذارم و دلمه ها رو توش میچینم طوری که فشرده باشن و باز نشن. آب نصف لیمو ترش، نصف قاشق رب گوجه، روغن و یه لیوان آب جوش رو با هم مخلوط میکنم و رو دلمه ها میریزم. میذارم دلمه با شعله کم حدوداً 1.5 ساعت بپزه تا آبش تموم شه. دلمه خوشمزه ما آماده شد. حتما این دلمه رو درست کنید و نظرتون رو تو کامنت ها به هم بگید. لایک و سابسکرایب یادتون نره. دوستتون دارم. تا یه ویدیوی دیگه. خداحافظ.